خب درس ما شما تا قسمت منیوی هوم رسیده بود. البته بخش تب کلیپورت شما مکمل کار کردیم. موضوع بعدی ما بخش تب فونت است. تب فونت اساس کارش بالای متن هاستی که شما رنگ متن، استایل متن یا اندازش به هر نوعی که خواسته باشین میتونین تغییرش بدین. خب اولین گزینه‌ای که در اینجا وجود داره سبک متن یا استایل یا نوعیت یا دمس متنتان است که شما میتونین انتخاب بکنین. سعی کنین. من یک متن فارسی را نوشته میکنم، مثلا وزارت محترم معارف. در صورتی که شما این را انتخاب بکنین، بعدش در بخش فونت استایل میرین. انواع مختلف سبک های متن وجود داره، بر نوعی که شما خواسته باشین تغییرش میدین. خب به این شکل مثلا انتخابش میکنین، یا به اشکال دیگه که شما خواسته باشین انتخابش میکنین. مثلا من ایران نستعلیق انتخاب میکنم. سعی کنین به شکل ایران نستعلیق ما تانستیم که متن خود تغییر بدیم. خب اینال یک گپی که مهمه است، شما این سبکای متن باید از اول نصب داشته باشین. چه قسم ما میتونیم از یا استفاده بکنیم؟ در صورتی که شما سبک متن نصب نکنین، مستقیم از خود برنامه مایکروسافت ورد نمیتونین که بین استفاده بکنین از و تمام استایل های خط دیگه قرار داشته باشه. شما نیاز است که یک اپلیکیشن دیگه که به نام 384 فارسی فونت یا عربیک فونت به این شکل اپلیکیشن ها می باشه، نصبش میکنین در کامپیوتر خود. بعدش میتونین که از قسمت برنامه ورد تب فونتش هر استایلی را خواسته باشین بالای متن خود عملی بکنین. خب ما اولین کاری که کردیم این استایل خط دانلود کردیم که به نام 384 فارسی فونت است. بعدش شما یاره کپی گرفته در یک موقعیت کال ما برای شما وضعی میسازیم، اونجا میبریم قرارش میتین. به این شکل تمام استایل ها را ما انتخاب کردیم. بعدش میرین در بخش کنترل پینل که وارد شدین، در اینجا باز شما فونت پیدا میکنین. در بخش فونت میرین. بعدش که در بخش فونت رفتین، تمام این استایل ها را انتخاب کرده کنترل میکنین، درگش میکنین. فکر که به شکل به اندازه جا انتخاب میکنم من، شما کنترل بکنین. فقط میرین اینجا درگش میکنین، کپیش میکنین و نه استایل خط. بعدش در هر برنامه دیگه که شما میخواین استفاده بکنین قرار میگیره و به مو شکل متن خود تغییر بدین. انشالله که واضح شده باشه. موضوع بعدی که ما دیگه داریم، خب یک موضوع دیگه را هم اشاره بکنم، این که یکی خب ما به این شکل استایل خط قرار میدیم. یکی دیگه که اپلیکیشنی به نام 384 فارسی فونت مستقیما اون نصب میشه بدون نیاز به یک پروسه که ما برای شما گفتم، اون نصب میشه و بدون کدام دردسر میتونید شما از این استایل استفاده بکنید. موضوع بعدی ما فونت سایز است. فونت سایز کنترل شیفت پی شارتکت ازی است. شما میتونین که تا 72 را به صورت پریویو در اینجا ببینین و انتخابش بکنین. ولی اینی گزینه که در اینجا مال انتخابش کردم، شما به اختیار خود میتونین که اندازه را تعیین بکنین. مثلا میخواین که اندازه متنتان چقدر باشه؟ 100. یعنی متنتان رو به اندازه 100 تغییر بدین. فقط نوشته کنین و انتر کلیک بکنین خلاص. ولی اساسش از طرف شرکت مایکروسافت تا اندازه 72 قرار داده شده. یعنی حالت استانداردی است که در متن‌های مختلف از یا استفاده میشه. ولی شما میتونین که باز اینجا به اختیار خود هر اندازه‌ای را که خواسته باشین نوشته بکنین و متن خود تغییر بدین. موضوع بعدی که اینجا وجود داره به نام increase font sizes. increase font size و decrease font size دو گزینه‌ای که به صورت شارتکت هم ما میتونیم از استفاده بکنیم. یعنی یک حالت ثابت نداره که به یک اندازه مشخص متن ما را بزرگ ساخته بره یا به یک اندازه مشخص متن ما را کوچک ساخته بره. سعی کنین حالا به اندازه 10 تا پایین میه، ولی در وسط که میشه به اندازه تقریبا متفاوت‌تر 2 تا و یک تا حتی شاید پایین بیاره. ولی شما اگر بخواین که منظم خودتان وارد کنین اندازه عدده، بازی شما واردش میکنین. خب اینال یا از خود شارتکت هم دارن. در صورتی که شما کنترل همراه شیفت همراه قوسی که باز میشه یا کنترل مستقیم همراه قوسی که باز میشه کلیک کنین، متنتان کوچک میسازه. و در صورتی که کنترل همراه قوسی که بسته میشه فشار بتین، باز متنتان بزرگ میشه. سعی کنین من کیبورد باز کنم.
به صورت که شما کنترل همراه این قوس فشار بدین متنتان کوچک شده میره ببینین. ولی اگر کنترل شما همراه قوسی که بسته میشه فشار بدین باز متنتان چی میشه؟ بزرگ شده میره. شارتکتی را که در بخش خود کامپیوتر بر ما اشاره کرده کنترل است، همراه شیفت همراه ای گزینه که بزرگ میسازه همراهش کوچک میسازه. باز شما همیشه که اگر کیبوردتان مطابقت به این شکل نداشت حتما به این شکل مطابقت داره میشه که از استفاده کنین. از کدام شکل؟ کنترل شیفت به این شکل. کنترل شیفت علامه بزرگ میزنین و متنتان چی میشه؟ بزرگ میشه. و اگر کوچک شدین متن کوچک میشه. کنترل شیفت. خب انشاءالله که واضح شده باشه. موضوع بعدی که ما در بخش میخوانیم البته چنج کیس است. چنج کیس اساس کارش بالای متنای لاتین یا انگلیسی است. شما اگر متنتان لاتین باشه باز از او گزینه استفاده میکنین. ببینین من میام یک متن وارد میکنم در این بخش کنترل میکنیم که واضح تر بر ما معلوم شود و کمی که بزرگترش بسازیم. در بخش چنج کیس میم اولین گزینه که در اینجا وجود داره به نام سنتنس کیس است. سنتنس کیس به این معنا که متن ما را به حالت جملات انگلیسی عیار میسازه. انشالله که شما آشنایی با جملات انگلیسی دارین که هر پاراگراف اول کلمه در پاراگراف چی میشه؟ بزرگ نشان داده میشه. اما کلمه دیگه که خاص نیستن عام هستن باز او حرف اولش چی میشه در خود پاراگراف کوچک نشان داده میشه. ببینین ویدیو چون در اول پاراگراف اومده حرف اولش بزرگ اما مطابقی کلمات عام است باز یا بزرگ نمیه. اما بعضی کلماتی که خاص هستن مثل اسم افراد یا مثل ماهای سال یا روزای هفته باز اونها حرف اولشان بزرگ میشه که شما واضح‌تر رو گپ درک میکنین انشالله میفهمینش. موضوع بعدی که وجود داره به نام لاور کیس. لاور کیس وظیفه‌اش است که تمام حروف کوچک بسازه. تمام حروف ما را کوچک میسازه. هیچ کدام حرف بزرگ انگلیسی را ما در بین کلمات خود نمیبینیم. اما اگر در چنج کیس بین اپر کیس بزنین اپر کیس تمام کلمات حروفش بزرگ میسازه. به شکل حروف بزرگ انگلیسی تغییرش میده. ولی اگر شما مین باز میگین capitalize each word. capitalize each word وظیفه‌اش است که تمام کلمات ما حرف اولش بزرگ مطابقی حروفش کوچک میسازه. و اگر مین باز تاگل کیسه میزنین بیخی یک حالت جالب است که حرف اولش کوچک میگیره مطابقی حروف بزرگ. بعضی اوقات ممکن است که یکی همی استایل خوشش بیاد باز استفاده میکنه. اما حالت نرمال اساسیش حالت سنتنس کیس است. شما میشه که به شکلی را قرار بدید. موضوع بعدی که در اینجا وجود داره به نام clear all formatting یکی از پرکاربردترین گزینه‌ای که ما تا فعلا متوجه شدیم امی میتونه باشه چون بسیار کمک میکنه. به خاطر از این شما میتونین یک سبک یا یک استایلی از متن به حالت استاندارد ذخیره بکنین. طور مثال شما در یک شرکت یا در یک دفتر کار میکنین که یک استایل یا یک سبک خاص داره و هر متنی که شما انتخاب میکنین باید به شکل استاندارد تغییر بکنه. با او اساس شما مین یک حالت استاندارد بر متنتان تعیین میکنین اول دیجا. بعد از او هر زمانی که شما در داکومنتتان کدام تغییرات ایجاد میکنین یا متن اضافه میکنین فقط متن سلکتال کنین کلش انتخاب بکنین بالای کلیر آل فارمتینگ کلیک کنین هر فرمت دیگه‌ای که باشه او را کل از بین میبره مطابق با فرمت تعیین شده او را تغییر میده. خب متوجه باشین. فعلا من اندازه زیر تغییر میتم رنگش بزرگ میسازم. حالا سعی کنین من یا را کنترل میکنم انتخاب میکنم بعدش بالای کلیر آل فارمتینگ کلیک میکنین. سعی کنین کلش به یک شکل ساده ای که اندازش 12 است رنگش سیاه است آبتوس بادی نوعیت خط ماست به شکل عیارش ساخته. خب اگر ما بیام حالت استاندارد زیر تغییر بتون به یک شکل دیگه در بخش فونت میم در بخش فونت بالای تیره کلیک میکنیم در بخش فونتش میم لاتین تکست مربوط زبان انگلیسی و لاتین میشه. شما در ابتدا خود نوعیت خط انتخاب میکنین. من امیر میگذارم بادی باشه اینجا به حالت سمپل نمونهشم نشان میده و به حالت بادی گذاشتیمش و در بخش فونت استایل هم ایتالیک بولد ریگولر که یارم بر شما خواد گفتم حالت ریگولر عادی میگذاریم یا ایتالیکش میسازیم به این شکل کمی که مایل شوه
و اندازه متن رو میشه که من بزرگتر بسازم. میگم حالت استاندارد متنی که من همیشه میخوام 18 باید باشه و بعدش میگیم که اوکی. اما قبل از اوکی کردن یک گزینه که وجود داره و کار ما را ساده میسازه و هر زمانی که ما خواستیم از کلیر آل فارمتینگ استفاده بکنیم به همین شکل عیارش کنه، اینجا شما گزینه set as default حتما انتخاب بکنین. set as default میزنین، اینجا سوال میکنه do you want to set the default font to body obtuse. خب این نوعیت خط استایلش کلا نوشته کرده که this document only یا all document based on normal template. تنها به همین داکومنت تان میخواین یا تمام داکومنت هایی که باز میشه با حالت تهداب اساسیش مثل یک پروژه نرمال برشان بگیره. خب من میگم نه، تنها با همین داکومنت ما باشه، خلاص اوکی میکنیم. سعی کنین فعلا خب چون ما متن انتخاب کرده بودیم به اون شکل عیارش ساخت. حالا اگر من رنگش تغییر بدم، اندازهش بزرگتر بسازم، ببینین هزار رقم استایل که بزنمش، ولی زمانی که ما بیام کلیر آل فارمتینگ بزنم ببینین اندازهش چند میشه؟ 18. نویت خط آبدوس ایتالیک انتخاب کرده بودیم با حالت استانداردی که ما برش تعیین کردیم متن ما را تغییر داد. خب حالت استانداردی که شرکت مایکروسافت گذاشته بود متن 12 بود، ریگولر بود. ما پس میشه به مو حالت سیف از دیفالتش کنیم چون یک حالت واقعا نرمال است، به این شکل عیارش میکنه. انشالله که این واضح شده باشه. میم در بخش پایین از این گزینا اولین گزینش بولد است. شارتکت بولد کنترل است همراه حرف بی. وظیفه‌ش است که شما بعضی اوقات یک عنوان رو میخواین درشتر شه و نظر به متنای دیگه باز از این استفاده میکنین. شارتکت شما است کنترل همراه حرف بی. اگر فشار بدین متن یا درشت میسازه یا از حالت درشت بیرونش میسازه. گزینه دیگه که وجود داره ایتالیک است. ایتالیک متن ما را مایل میسازه تحت زاویه تقریبا میشه گفت که 75 درجه یا 80 درجه دورش میده. خب گزینه دیگه که وجود داره اندرلاین است. در زیر متن ما یک خط میگیره. وقتی که شما در بخش مور میرین باز چندین اندرلاین میبینین. خب خوب است که من شارتکت های یارم براتون بگویم. شارتکت ایتالیک کنترل است همراه حرف های و شارتکت اندرلاین هم کنترل است همراه حرف یو. در بخش مور که میرین شما ایجا انواع اندرلاین هاست. دو خطه میگیرین، نقطه دار یا خط مرکزی یا خط منحنی به هر شکلی که خواستین، یا مور اندرلاین حالت های پیشرفتی دیگه شست یا زیادتر دیگه است که در وجه شما میتونین انتخاب بکنین. یا اندرلاین کالر رنگش تغییر میدین بر حالتی که خواسته باشین. خب حالا میم یک گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام استریک ترو است. استریک ترو وظیفه‌ش است که بعضی از موقعیت ها ممکن است که به نظر شما صحیح نباشه. میگین که اینجا باید سرش کار شه بعدن و ما باید تیر نشانی بکنم تا در وقت نیاز به اصلاح شه. میگین که اینی قسمت یک کمک مشکل داره. بس توسط استریک ترو ایره به این شکل چی میکنین؟ نشانیش میکنین. و اگر کسی که متن نوشته کرده ایره یک را متوجه شه که یعنی چی بوده که آدم سر از این خط گرفته، حتما کدام مشکل وجود داره. باز اگر مشکل وجود داشت یا میتونه دیلیتش کنه، اگر مشکل وجود نداشت به اسم از حالت استرکتورو چی میکنش؟ بیرونش میکنه که کاربردش متفاوت است. باز شما موقعیتش خودتان حتما پیدا خواهد کردین که در کجا کار به. گزینه دیگه که وجود داره یکی ما ساب اسکریپت داریم، یکی سوپر اسکریپت داریم. در قسمت ساب اسکریپت وظیفه‌ش است که عدد ما را یا محتویات ما را به قاعده انتقال بده. خب سعی کنیم ما اینی عدد دوره کنترل فشار میگیرم یا را انتخاب کردم میرم و عدد 4 میگم در قاعده انتقال میکنه. باز توسط ساب اسکریپت ما این کار انجام میدیم. ساب اسکریپت از خود شارتکت هم داره. کنترل میگیرین شما، کنترل همراه شفت همراه علامه ببخشید مثبت اگر فشار بتیم به توان انتقال میده. اگر کنترل شفت همراه علامه منفی قرار بتیم باز در قاعده انتقالش میده. یکیش ساب اسکریپت میشه، دیگهش سوپر اسکریپت. سوپر اسکریپت اون اعداد ما را یا هر چیزی را که شما انتخاب میکنین در توان انتقال میده و ساب اسکریپت هم به قاعده انتقال میده. یا بود شارتکتش که من برای شما واضحش ساختم. خب انشالله که واضح شده باشه. اگر عدد ریاضیکی می باشه که مثلا x مربع مثبت y مربع
باز عددهای x و y باید به توان انتقال بکنه به شکل. باز شما از قسمت سوپر اسکریپت استفاده میکنین، به توان انتقالش میتین. و اگر باز فرمولای کیمیایی می باشه به شکل با قاعده باید انتقال کنه، از سب اسکریپت استفاده میکنین. خب بعد از این ما گزینه ای را که میخوانیم تکست افکت اند تایپوگرافی است. انواع و اقسام مختلفی از استایل های خط است که شما میشه از استفاده بکنین و افکت بتین، اثرات ایجاد بکنین بالای متنتان، اثرات گرافیکی هنری. از این قسمت میشه که استفاده بکنین. اوتلاین، رنگ چهار طرف خود متن میشه که از تغییر بتین. متن ببینین چهار طرفش یک رنگ دیگه تغییرش میده. یا شادو، برش سایه میگیرین، به کدام شکل سایه ایجاد میکنین، به کدام جهت باشه، یا ای که رفلکشن مثل که در روی آب باشه. از هر کدام از این میشه که استفاده کنین. گلو چهار طرفش پردازش میده بر ما. اگر نمبر باشه بر نمبر ما استایل های مختلف داره، به این شکل به این شکل، هر نوعی که خواسته باشین. یا لیگیچر، طور مثال ما در کلماتی که نوشته کردیم بعضی اوقات دو کلمه ممکنه، دو حرف ممکن است به عگالتی باشه که باید با هم وصل شود. باز توسط لیگیچر ما میتونیم که ما را با هم وصل بسازیم. یا بعضی استایل های دیگه که در بخش استایلستیک ست است، اگر اینجا وجود داشته باشه میشه که با متن خود استفاده بکنین و قرارش بدین. انشالله که این بخشم برای شما هم واضح شده باشه. باز شما میتونین که به اختیار خود بر نوعی که خواسته باشین متن خود تغییر بدین، استایلش تغییر بدین، رنگش تغییر بدین، اندازش تغییر بدین. از شما بیاین این کار اجرا بکنین. در بخش فان موضوع بعدی که ما در اینجا داریم به نام تکست هایلایت کالر است. در بخش تکست هایلایت کالر شما یک قسمت از متنتان میتونین که هایلایت بکنین یا نشانی بکنین تا در وقت نیاز او را مورد مطالعه قرار بدین، یا که بالا از فوکس بکنین کدام موضوع مهم شاید باشه. باز به خاطر هر استایلی را که خواستین بالای متنتان میتونین عملی بکنین. خب یکی خب ما راهی که وجود داره متن انتخاب میکنیم، بعدش میریم هایلایت میتیم. یا یکی دیگه راهی که وجود داره میرین اول هایلایت انتخاب میکنین، بعدش مارکر ایجاد میشه موستان، بعدش هر قسمتی را خواسته باشین کش میکنین و به شکل نشانی میکنه. که زیادتر در بعضی کتابا و لکچرهایی که شما میخواین چاپ شه و وارو مطالعه بکنین به این شکل نشانی کنین و مورد استفاده خود قرار بدین. اگر خواستین که ماوس از حالت بیرون شه باز کلید اسکیپ فشار میتین خلاص. و آخرین گزینه هم که در اینجا وجود داره به نام فانت کالر است که بر متن ما میتونیم یک رنگ دلخواه خود انتخاب بکنیم که انواع و حالتهای مختلفش است. مین انتخاب میکنیم. مور کالر رنگای بیشتر استفاده میکنین. و اگر گریدینت میزین به صورت پردازش که یک قسمتش روشن یک قسمتش تاریک به این شکل، اگر خواستین از استفاده میکنین. خب یک گپ دیگه که در بخش هایلایت یا تکست هایلایت کالر میمونه موضوع نو کالر است. نو کالر وظیفه‌اش است که اگر شما حالا هایلایت دادین، هایلایت هم میخواین دوباره از بین ببرین، باز میین در اینجا نو کالر میگین، کدام رنگ بر از این انتخاب نمیکنه. تنها موضوعی که در اینجا میمونه تب فونت است. تب فونت وقتی که داخلش میرین مکمل جزئیاتی که وجود داره در اینجا مربوط متن است که انشاءالله نیازم ندارین شما که به جزئیات از پیش برین و یارم مطالعه بکنین. همین که عمومیات هم شما یاره درک بکنین زیاد است. خود این قسمت شما متنتان میتونین استایل متن لاتین تغییر بدین، اندازه‌اش، رنگش، ببخشین سایزش و همچنان استایلش. و در بخش کامپلکس اسکریپت هم که مربوط زبان‌های فارسی و عربی ها میشه اینجا میتونین که اندازه و استایلش تغییر بدین. و در قسمت پایینی آل تکست رنگش تغییر میتین، اندرلاین رنگش به شکل باشه، استریکت رو، دبل استریکت رو که ما در بخش کار کردیم، یاره ساب اسکریپت، سوپر اسکریپت، اسمال کپس و آل کپس. یاره چی میکنه بر ما که در بخش فونت ما مکمل کار کردیم. در بخش چنج کیز بودن که اسمال کپس یا آل کپس به این شکل متنای ما را میتونه که خودشان حروف بزرگ انگلیسی هست اما یک حرفش بزرگ مطابقش کوچک به این شکل جور میکنه. یا آل کپس که میگین آل کپس به معنی کلش بزرگ باشه. هایدن متن ما را پنهان میکنه. و نشوازی میشه که باز به اختیار خود استفاده میکنین. در بخش ادوانس هم حالتهای پیشرفته دیگیش هست که به حالت اسکیل فیصدی کرکترهایتان به چه اندازه نشان بده، موقعیتشان، یا ای که نمبر فاصله نمبر چقدر باشه، فرمت نمبر به چه شکل باشه. خب اگر یارا باز تغییرات آوردین اوکی کنین با مو شکل، با مو استایل، با مو نحوی که شما خواستین تغییرات ایجاد میشه. خب خدا خیرتون بده. ویدیوی ما تمام است. اگر سوالی بود میشه مطرح بکنین.
ممکن است که در ویدیو بعضی اوقات یگان عملا اجرا نشه، چون ممکن است که کامپیوتر نیاز به آپدیت داشته باشه، برنامه نیاز به آپدیت داشته باشه، یگان کارا ممکن اجرا نشه. به او خاطر شما خودتان رو عملی کار بکنین، اگر نتیجه نداد باز میشه که سوال بکنین. انشالله قابل تشویش نیست، شما میتونین که به صورت عملی خودتان کار بکنین، کار حتما اجرا میشه. تشکر، بخیر باشین، وقت خیر.